الان بهت میگم. چیز دیگه یا میخوای؟ نه ممنون. زویا میخوام چیز مهمی بهت بگم. میشنوم. اما قول بده که مسخرم نمی کنی. قول که نمیدم، ولی حالا حرفتو بگو. خیلی خوب باشه، مسخرم کن، ولی به حرفم با دقت گوش بده، باشه؟ ای بابا، حرفتو بگو. خانوادم میگن که ازدواج کنم. واقعا؟ با کی؟ زویا. باشه، عذر میخوام. اونا دنبال دختر میگردن، ولی نمیدونم کجا. آخه کجای حرفم خنده داره. میدونی الان چجوری به نظر میرسی؟ نه چجوری؟ اینجوری به نظر میرسه که من یه پسرم و تو یه دختری و من بهت قول ازدواج دادم و داری بهم میگی که ببخشید مامانم گفته که وقت ازدواجته و منم باید زودتر بیام خواستگاریت که از دستت ندم. خیلی موقعیت رمانتیکیه، قیافت دیدنیه. زویا من خیلی جدیم. خب قیافت خنده داره. عذر میخوام. یه چیزی بخوریم بعد تصمیم میگیریم که با کی ازدواج کنیم.